من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. به برنامه دیگر از رشته برنامه حیات طیبه خیلی خوش آمدید. امیدوارم که در این برنامه بتونیم با نگاهی به آیاتی از قرآن کریم نکاتی چند پیرامون صبر و شکیبایی در زندگی رو تقدیم حضور شما بینندگان عزیز و گرامی بکنیم، به گونه‌ای که مثمر ثمر، سودمند و نافع باشه، هم برای من گوینده و هم برای شما بزرگوارانی که به تماشای این برنامه نشستید. هدف از این گفتنها و همچنین شنیدنها اینه که با یادآوری آیات قرآن کریم در حقیقت نگاهی داشته باشیم به راهنمودهای الهی و برنامه‌ها و دستورالعمل‌هایی که برای زندگی سعادتمندانه ما الله سبحانه و تعالی بیان فرموده و فراروی ما قرار داده و محمد رسول الله صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین به عنوان الگوی هدایت این برنامه ها و این دستورالعمل ها رو به صورت کلامی، گفتاری و تأییدی، چه با سنت خودشون به عنوان مفسر قرآن و چه با نقل و انتقال عین کلمات الهی در قالب وحی قرآن کریم که بهشون وحی شده به ما رسوندند و برای ما واضح و روشن راه سعادت رو نشون دادند و در حقیقت اونطوری که خودشون فرمودند این امت رو بر راهی روشن که درش کجی نیست رها کردند، راهی که نشانه های اون واضح و روشن هست، آیات قرآن کریم و سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین. از اونجا که سخن ما در این رابطه پیرامون صبر و شکیبایی است، بی مناسبت نیست بلکه بسیار مهم و در خور اهمیت خواهد بود که در مواردی از این دست نگاهی به زندگی رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین و سیرت اون بزرگوار داشته باشیم که در جای و مورد زندگی خودشون صبر و شکیبایی پیشه می کنند. صبر رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین بر اذیت و آزاری که به ایشون در مسیر دعوت از سوی مخالفان و دشمنانشون میرسه. صبر و شکیبایی رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین بر همه سختی ها و مشکلات راه دعوت. صبر و شکیبایی رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین بر مصیبت ها و سختی ها و دشواری هایی که با از دست دادن عزیزانشون به ایشون میرسه. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین 4 دختر داشتند که از این 4 دخترشون 3 تا از دختران رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در زمان حیاتون بزرگوار دار فانی رو ودا گفتند. اما رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چسان صبر و شکیبایی ورزیدند، جزع و فزع نکردند و توکلشون و واگذاری امورشون به الله سبحانه و تعالی بود. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرزندان خودشون رو در حالی که خودشون در قید حیات بودند از دست دادند. داغ فرزند رو داشتند. داغ فرزند عبارتی است که بیانگر تلخی و سختی از دست دادن فرزنده و رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین این رو بارها و بارها در زندگی خودشون تجربه کردند، اما بی صبری نکردند، شکیبایی ورزیدند، توکلشون بر الله سبحانه و تعالی بود. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در مسیر دعوت
چه سختی ها و مشقت هایی متحمل شدند. داستان سفر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به طائف برای عرضه دعوت توحیدیشون به مردمان یثرب، به مردمان طائف و ارائه دین حقیقی به بنی ثقیف که ساکنان اونجا بودند. اما چه همه دچار اذیت و آزار شدند، با این حال صبر و شکیبایی ورزیدند. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین چه همه از طرف نزدیکان خودشون مورد اذیت و آزار قرار گرفتند، چون حرفشون حرف حق بود و اونها باطلگرا بودند و حاضر نبودند حرف و سخن رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین رو بشنوند. اون صحنه‌ای رو در موضوع صبر و شکیبایی رسول الله علیه السلام به خاطر بیاریم که به امر الهی و انذر عشیرتک الاقربین، که خویشاوندان نزدیک خودت را بیم بده، بر فراز کوه صفا رفتند و یکایک تیره ها و طوایف قریش رو صدا زدند و همه در اونجا جمع شدند. رسول الله صلی الله علیه و سلم دعوت خودشون رو بهشون عرضه داشتند و قبل از اون گفتند اگر من به شما بگویم که لشکری در پشت این کوه آماده یورش و حمله به شماست، آیا باور می کنید و صبح هنگام بر شما حمله ور خواهد شد و بر شما شبیخون خواهد زد؟ تایید کردند، گفتند بله. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین اون پیام بزرگی رو که از طرف الله سبحانه و تعالی داشتند به مردمان خودشون، به قوم و قبیله خودشون، به خویشاوندان خودشون عرضه داشتند که بگویید هیچ معبود بر حقی جز الله وجود نداره تا رستگار بشید. این اون پیام بزرگی است که من برای شما از طرف رب العالمین آورده ام. قولوا لا اله الا الله تفلحوا. ابو لهب عموی رسول الله صلی الله علیه و سلم که در اونجا حضور داره، نعوذ بالله، میگه تبا لک یا محمد الهذا جمعتنا. ما رو صدا زدی و ما رو جمع کردی که این حرف رو بگی و این سخنان رو بگی. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین شکیبایی ورزیدند، هرچند که الله سبحانه و تعالی در دفاع از ایشون و در بیان حق و حقیقت این آیات رو فرو فرستاد. تبت یدا ابی لهب و تب ما اغنى عنه ماله و ما کسب سیصلی نارا ذات لهب و امرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد. اما رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین شکیبایی ورزیدند، صبر کردند، استقامت ورزیدند و الله سبحانه و تعالی نهایتاً ایشون رو در این عرصه پیروز گردانید و همین کسانی که در برابر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سفارایی می‌کردند، با دعوت اون بزرگوار، با مجاهدت خستگی ناپذیرشون به عنوان این دعوتگر نستوه، بزرگ پیام‌آور الله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین، مخالفانشون، بلکه بهتره بگیم دشمنانشون، چون فقط مخالفت نکردند، دشمنی کردند، توطئه کردند، دسیسه قتل اون بزرگوار رو ریختند، اون بزرگوار رو از شهر و دیارش، از زادگاهش، از مکه اخراج کردند. اما رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم استقامت ورزیدند و پس از چند سال، پس از حدود 10 سال ظفرمندانه وارد مکه شدند. اما اون روز هم با اینکه روز پیروزی ایشون بود، روز ظفر یافتن رسول الله صلی الله علیه و سلم بر قوم و قبیلهشون بود، اما عفو و گذشت پیشه کردند، انتقام نگرفتند. به هر حال زندگی رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در عرصه های مختلف برای ما درس هست، الگوست، سرمشق هست که باید مشق زندگی خودمون رو، راه زندگی خودمون رو، فرمول زندگی خودمون رو، روش درست زیستن رو از روش رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین بیاموزیم در سختی ها، مصائب و مشکلات گوناگونی که بهش دچار میشیم. از یاد نبریم که این فرمان رب العالمین هست. صبر و شکیبایی یک رفتار ارزشمند، والا و نمونه و برجسته توسط بندگان خوب و صالح و شایسته رب العالمین از سوی صابران و شکیبایان هست و وسیله‌ای برای تقرب به الله سبحانه و تعالی.
چرا وسیله است برای تقرب به الله؟ چون امر و فرمان الهی است. واستعینوا بالصبر والصلاة، از صبر و نماز کمک بگیرید به وسیله صبر و نماز، نه اینکه اینها منبع و منشأ استعانت باشند، خیر وسیله هستند. بالصبر والصلاة، از این وسایل یعنی صبر و شکیبایی و نماز استفاده بکنید برای یاری جستن از الله سبحانه و تعالی در پیمودن راه درست، استقامت بر راه حق، شکیبایی ورزیدن عذرخواهی میکنم در برابر سختی ها و مشکلاتی که بر شما میره. و انها لکبیرة الا علی الخاشعین، این صبر و شکیبایی و نماز سخت و دشوار هست. این رفتار، این روی کرد، این منش سخت و دشوار هست مگر بر خاشعین، مگر بر افراد فروتن، مگر بر کسانی که خشوع، تواضع و فروتنی توأم با محبت و ترس الله سبحانه و تعالی سراسر وجودشون رو فرا گرفته. غیر از اینه که الله سبحانه و تعالی به ما دستور داده وابتغوا الیه الوسیله، برای تقرب به الله از وسایلی که الله مشروع قرار داده استفاده بکنیم. توسل مشروع که این صبر و شکیبایی یکی از این وسیله هاست. این آیه 45 سوره مبارکه بقره صفحه 7 مصحف شریف است. حدوداً 16 صفحه بعدترش در آیه 153 الله سبحانه و تعالی من و شما رو مورد خطاب قرار میده. یا ایها الذین آمنو، ای کسانی که ایمان آوردید. امر و فرمانش به من و شما و در خطاب به من و شما که ما رو به عنوان اهل ایمان مورد خطاب قرار میده، همون دستوری هست که در آیه 45 از سوره مبارکه بقره گذشت. استعینوا بالصبر والصلاة، از صبر و شکیبایی و همچنین از نماز برای کمک خواستن از الله سبحانه و تعالی کار بگیرید. اینها وسایل استعانت و تقرب به الله سبحانه و تعالی است. و بعد این بشارت بسیار بزرگ، ان الله مع الصابرین، آگاه باشید و بدانید که الله با صابران هست. یا الله ما رو از جمله بندگان صبور و شکیبای خودت قرار بده. اگر آیه قبلی رو نگاه بکنیم، آیه 152 سوره مبارکه بقره میبینیم و در میابیم که مفاهیم و ارزش‌های اخلاقی، ایمانی و عملی که در قرآن کریم بیان شده همه به هم ربط داره، جدای از هم نیست. الله سبحانه و تعالی میفرماید فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، مرا یاد بکنید تا شما رو یاد بکنم. بنده‌ای که الله رو در تنهایی خودش یاد میکنه، الله او رو نزد خودش یاد میکنه. و بنده‌ای که الله سبحانه و تعالی رو در میان جمع و انجمنی یاد میکنه، الله سبحانه و تعالی این بنده رو در جمع و انجمنی بهتر، در ملکوت اعلا، در میان فرشتگان یاد میفرماید. واشکروا لی ولا تکفرون، شکرگزار من باشید، کفر نورزید، کفران نکنید، ناسپاسی نکنید. صبر و شکیبایی در حقیقت جلوه‌ای از شکرگزاری الله سبحانه و تعالی است. عزیزی رو از دست دادی، امانت الهی دست تو بوده، نزد تو بوده. اگر بی صبری بکنی، ناشکری کرده ای، ناسپاسی کرده ای. بلکه لازمه شکر و سپاس الله سبحانه و تعالی اینه که به خاطر نعمت‌هایی که به ما داده شکرگزارش باشیم، با زبان بگیم الحمدلله، الشکر لله، و در عمل فرمانبردار الله سبحانه و تعالی باشیم. و وقتی که بنا به حکمت خودش نعمتی رو از ما گرفت، عزیزی رو از ما گرفت، صبر کنیم، شکیبایی بورزیم. ان الله مع الصابرین، آنچنان که در ادامه میفرماد یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرین. حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنه
رازدار رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین از رفتار و منش اون بزرگوار در هنگام سختی ها میگه. سختی به ما رسیده، وضو بگیریم، 2 رکعت نماز بخونیم، از الله بخوایم که یا الله به من صبر و شکیبایی عنایت بکن. در تجارت خودمون، در زندگی خودمون ضرر مالی و مادی کردیم، توجه ما به سوی الله سبحانه و تعالی باشه، بلکه دعای ما این باشه که یا الله دنیا رو هدف و غایت نهایی ما قرار نده و مصیبت ما رو در دین ما قرار نده. حذیفه بن یمان رضی الله عنه میگه وقتی که مشکلی برای رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین پیش می اومد، متوجه نماز میشد. و این رفتار رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعینی برای ما این درس بزرگ رو داره که توجه داشته باشیم زندگی توأم با صبر معنا و مفهوم پیدا میکنه. اگر شکیبایی نورزیم، اگر توجه ما در مسائل مختلف به الله سبحانه و تعالی نباشه، به خاطر مشکلات از پای در میایم. کیه که در زندگیش مشکلاتی نداشته باشه؟ بر این اساس هست که الله سبحانه و تعالی ما رو دستور میده که صبر و شکیبایی بورزیم. برمیگردیم به آیه 45 سوره مبارکه بقره: واستعینوا بالصبر والصلاة و انها لکبیرة الا علی الخاشعین. صبر و شکیبایی و همچنین نماز رو ابزار و وسایل استعانت از الله سبحانه و تعالی قرار بدید و بدونید که همچین منش و روشی سخت و دشوار هست مگر بر افرادی که خاشع هستند. قبل از این الله سبحانه و تعالی میفرماد: اتأمرون الناس بالبر و تنسون انفسکم و انتم تتلون الکتاب افلا تعقلون. سبحان الله، این آیه قبل از این که خطابی به شما باشه، با توجه به شرایطی که داریم، من گوینده هستم و شما بیننده و شنونده، بیشتر متوجه من هست. آیا دیگران رو به کار خوب راهنمون میشید و خودتون رو فراموش میکنید در حالی که شما کتاب رو میخونید، قرآن رو میخونید، آیات الهی رو میخونید؟ و این آیه متوجه اقوام گذشته است از اهل کتاب. افلا تعقلون، آیا تعقل نمی کنید؟ آیا عقلتون رو به کار نمی گیرید؟ بله، زندگی هر کسی درش سختی های هست، اما صبر و شکیبایی رو با گفتن و یادآوری اون به یکدیگر تمرین بکنیم که صبر و رسیدن به صبر و شکیبایی و آراسته شدن به صبر و شکیبایی با تصبر هست، با تمرین و ممارست صبر و شکیبایی، با گفتن، با شنیدن، با مذاکره و مدارسه مفاهیم و ارزش‌های اخلاقی اینچنینی. و توجه داشته باشیم که توفیق از سوی الله سبحانه و تعالی است. این توفیق رو برای خودم و شما از الله خواهانم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. الله یگانه معبود بر حق، نگهدارتون.